وایستا. نه خیر، توی این اتاق نمیتونه بره. مامان بیا بیرون از این اتاق، بیا بیرون. سعی کنید دیگه اینو بفهمید لطفا. این اتاق الان مال حالم هست و از اینجا هیچ جایی نمیره. حمزه تو همه آرزوهامو برباد دادی. از اینجا بیا بیرون وگرنه. مامان بیا بیرون. نمیشنوی؟ تو حرفمو نمیشنوی؟ بیا بیرون. مامان ولش کن لطفا. ولش کن مامان. داری چی کار دست بردارید. برو تو. کافیه. حالا از اینجا قدم بر نمیداره مامان. مامان بریم. بیا بریم مامان. بریم مامان.